You are listening to Tatalo Production. خبر دادن تو آمریکا پلیس کاکاسیا رو کش. خبر دادن امیر تتلو داده مامانینا رو فش. خبر رسید آدما جنگلا رو آتیش زدن. خبر رسید امیر تتلو واسه هر قریشی تیک زدن. خبر دادن فیلتر سیگار گیر کرده لا منقار غاز. خبر دادن امیر تتلو با یه ترک ایرانو جر داده باز. خبر دادن تو باغ بخش گرفت دست صاحبشو تمساح گاز. خبر دادن که پای رپ فارس قتل انداخته امضای ناز. 1-2-2-8 نمیخوام که اصلا درد دل کنم. اینا فقط روزو دوست دارم ولی من که نمیتونم شب و ول کنم. نه نمیتونم شب و ول کنم. اینا میخوام که تتلو له کنم. هی میفرستن خزو چطورم. مثلا اینا میگن فقط با ندا باش ولی من که نمیتونم اصل و ول کنم. من نمیتونم اصل و ول کنم. این روزا دیگه خوشگل نی نه مهمونی حتی تو کبیر ندل. خیلی خوب، همونطور که گفتم قارچ و سیرمون رو میریزیم و نکته‌ای که باید توجه بشه نکته‌ای که الان من خدمتتون عرض میکنم که اولا بتونید نودل رو با قاشق بخورید. دوما یعنی هی با چنگال کش نیاد. دوما طعمش خیلی جالبتر میشه. ما این نودل ها رو خورد میکنیم که موقعی که بخواید میل بفرمایید اولا هی کش نیاد، نه مال این برمون اعصاب خوردی پیش نیاد. دوما که طعمش خیلی جذاب تر میشه. حالا بعدا امتحان که بکنید متوجه خواهید شد. ما اینجا 3 عدد نودل رو داریم خورد میکنیم کاملا. عدد نودل ما که به صورت کاملا خوب شده اینجا در خدمتتون هستیم. پودراشون رو میریزیم. البته خب من به پودرش اکتفا نمی کنم و عرضم به حضورتون که البته که من به پودرش اکتفا نمی کنم و چیزای خودم هم قاطیش می کنم. حالا بهتون میگم چی. اینو ما 2 تا نودلمون سبزیجات بود، یکیش گوجه بود. عرضم به حضورتون که میگفتم در واقع شما همون گوشت و مرغ و ماهی رو هم به لطف سبزیجات معطره که میتونید بخورید وگرنه بوی تعفنش حالتون رو به هم میزنه. یک نکته برای اون دسته از عزیزانی که میگن ما آدما گوشتخوار هستیم. بابا این دهنم داره سرویس کرد، یعنی من از دست این شکایت میکنم. میگن که ما گوشتخوار هستیم و این دندونای نیش ما برای گوشه. نه خیر، اولا دندونای نیش گوشتخوارا با ما کاملا فرق میکنه. حالا اگه برید ببینید میبینید که اونا دندونای نیش بلندتر و تیزتری دارن که برای پاره کردن گوشه و ما گوشت نمیتونیم بخوریم مگر اینکه بپزینش. اگر گوشت رو نپزین نمیتونین بجوینش درست، نه حتی میتونین هضمش کنید، حتی کر میزنه معدتون. پس ما باید گوشت رو بپزین بخوریم و همین نشون میده که ما موجودات گوشتخواری نیستیم. تموم شد و رشت.
آب رو ما از آب خالیه که من آب خالی برنامه من به شما گفتم از قبل همه چی هماهنگ کنیم. این دیگر نگاهی است. این دیگر نگاه حق لایت بزا عشقام بریزن من شیطانو دوست دارم رو سرم بزا دوتا ما موجودات ذاتن گیاهخواری نیستیم، به همون دلیلی که گفتم یک ما باید گوشت رو بپزیم و تا نپزیم نمیتونیم بخوریم. کجا دیدی یه پلنگ یا مثلا یه شیر بشینه گوشت رو بپزه بخوره؟ ما در طول روز میتونیم انرژی رو از خیلی چیزای قوی تری از گوشت بگیریم، مثلا مثل پسته و گردو و چیزای از این قبیل، یا مثل خرما. ولی خب گوشت خوارها به دلیل اینکه معدهشون سرگرم هضم کردن گوشته و اسید معده هرچی ترشح میشه عرضم به حضورتون مصرف حذف کردن گوشت میشه و در واقع این حذف کردن گوشت انقدی وقت معده ما رو میگیره که دیگه معده ما وقت حذف کردن خرما و دیگه قند قوی مثل میوه‌هایی مثلا همون خرما یا مثلا میوه‌های قوی مثل آووکادو یا موز رو نداره و باعث میشه که بدنتون جوش بزنه. یا گردو و فندق و پسته که زیاد میخورید باعث میشه بدنتون جوش بزنه. چرا؟ به خاطر اینکه اولا اون گوشت چربی زیادی داشته به همراه خودش، دوما معده سرگرم حذف کردن اون گوشته. میگه به میمونی گفتم چطور شما فقط موز میخورید و عرضم به حضورت از این درخت میپری به اون درخت، این همه انرژی مصرف میکنی و این همه عرضم به حضورت کار انجام میدی، آویزون میشی از درخت میدوی میپری فقط با موز. جوابش این بوده که اگر شما هم، البته این یه روایتی از امیر تتلو هست، میمونا حرف نمیزنن، اینو خودم هم میدونم. جواب میمونه اینه که میگه اگه تو هم اجازه بدی به بدنت که موز کارشو انجام بده، میفهمی که موز چه معجزه‌ای انجام میده. اونقدری که رو دست من موزمو کاور کردم. یه موز پس باید بزنم. یه موز میگفتم میگه که انقدری که شما بدنتون درگیر مصرف و هضم چیزای دیگه است که اجازه نمیدی اون موزه کار خودش رو بکنه. و جواب میمونه این بود که اگه اجازه بدی اون موز کار خودش رو بکنه، میفهمی که موز چه معجزه‌ای انجام میده. به نظر من ما غذای کامل رو برای بدنمون حتی توی میوه ها هم داریم. یعنی حتی میوه ها اگر یک انسانی بخواد میوه فقط مصرف کنه، میتونه غذای کاملش رو در طول روز داشته باشه. میتونه از موز، آووکادو به عنوان غذاهای سنگین استفاده کنه، از خرما و عرضم به حضورت هندونه به عنوان غذاهای قندی استفاده کنه و از بقیه میوه ها به عنوان غذاهای ویتامینه. و حتی خود میوه ها هم برای ما انسان ها کافی هستن، حتی برای ورزش های سنگین. میگید نه یه روز با 50 تا خرما برید بزرگترین و سنگین ترین تمرین رو انجام بدید، میبینید که بدن شما نه قند کم میاره، نه کربوهیدرات کم میاره و نه پروتئین کم میاره، تنها با خرما و موز. حالا بقیهشون که دیگه پیشکش. و در گذشته اگر که حیوانات رو مصرف کردن و میخوردن، حتی اگر شما داستان حضرت ابراهیم، داستان حضرت میثا رو داستان حضرت موسی و عیسی رو قاطی کردن، داستان حضرت عیسی رو شخم بزنید، میبینید که اونا مجبور شدن. یعنی داستانشون داره میگه اگر مجبور شدی، اگر قحطی بود، میتونی حیوانات رو بخوری. و امروزه که این همه غذا هست برای خوردن، این همه میوه هست، این همه نعمت هست، واقعا نیازی به
کشتن حیوانات نیست و چه بسا اگر ما انسان ها دست از پرورش مرغ ها و عرضم به حضورتون گوسفندان و گاو ها بر می داشتیم، الان اصلا نسل این بنده خدا منقرض می شد. یه حیوان بیدفاعی مثل گوسفند حتما باید نسلش تو این سالها منقرض می شد، ولی ما انسان ها اجازه ندادیم و حتی دست تو طبیعت بردیم و امروزه می بینیم که پرورش بیش از حد این موجودات مشکلاتی از قبیل گرم شدن زمین، عرضم به حضورت نمیدونم چی گازهای گلخانه‌ای چوی فوشتون ریتون یعنی فانسون تورت ببره یعنی فانسون فت ببینی باره باری کردن ایواناتون نکشید. برو از اون برو. بله همونطور که گفتم آبو میذاریم یه جای دیگه جوش بیاد که وقت ما رو یک نگیره، دو نودل ما اگر زیاد در آب قرار بگیره خمیر میشه و عرضم به حضورتون که این خمیر شدن باعث میشه که اون طعم دلخواه ما رو بهش نرسیم. حالا این آبه مگه جوش میاد؟ من فقط درخواست آب دارم. آقا منتظر آبیم. بله میبینیم که آب داره جوش میاد. بس گفتم که آب رو میذاریم جای دیگه جوش بیاد که یک وقتمون رو زیاد نگیره، دو موقعی که این داره جوش میاد یا موقعی که عرضم به حضورت نودلم بریزیم توش که خمیر میشه هیچی. حتی آب جوشیده که داشتید بعد نودل رو ریختید روش باید بین 3 تا 5 دقیقه کار شما تموم بشه، وگرنه نودل خمیر میشه و طعمش اون طعمی که دلخواه ماست نیست. یکی از دلایل این که نودل امیر تتلو استانبول رو ترکونده اینه که ما میدونیم که اینو از رو اجاق ورش داریم. 1 دقیقه دیرتر باعث میشه که اون طعم دلخواه ما، اون قچ مورد نظر از بین بره. قچ مورد نظر سنگینی بود. بله. آب رو اضافه میکنیم موقعی که نودل رو خورد کردیم، موقعی که قارچ رو خورد کردیم، موقعی که سیر رو خورد کردیم و پودر نودلا رو بهش اضافه کردیم آب رو میریزیم. آبم نباید اصلا زیاد باشه، نشون بده به قدری که تا روی نودلتون رو بگیره کافیه. سویا سس همراه همیشگی غذای گیاهخواران با سویا سس. این سویا سس رو من دوست دارم، سعی میکنم که تو بیشتر غذاهام ازش استفاده کنم. نمک که خودش داره، قدری فلفل سیاه بهش اضافه میکنیم و امروز اینجوری شده و 1 عدد لیمو. البته اینو بهتون بگم که من یه ذره توپق میزنم تو صحبت ها و یه ذره کلن ویندوزم ضعیفه امروز به خاطر اینکه ما از دیشب پا رو بگیر چه بادی کرده، ما از دیشب تا حالا زیر تتو بودیم و نخوابیدیم، وگرنه من بچه توپق بزنی هم زیاد، نه اینکه اصلا انقدر کلم میخوره به اینجا. الان یه ذره تو حال خودم نیستم چون از دیشب نخوابیدم، یه ذره منگی اومده سراغم. حسای لیموتون رو در میارید، لیمو رو اضافه میکنید، آب لیمو رو درست میگیرید که اسراف نشه. اسراف برادر دزدیه دوستان، اسراف برادر دزدیه. یعنی چی؟ اون فرخ مثال میزنم،
فکر کن شما یه لیمو داری، خب چه فرقی داره من این لیمو رو بذارم جیبم بدزدم از شما یا این لیمو رو یه جای اضافه مصرف کنم؟ شما در هر صورت این لیمو رو نداری. حالا اسراف مال خودت یه کارما داره، اسراف مال دیگران کارماش 2 برابره. چون اسراف مال خودت دزدی از خودته، ولی اسراف مال دیگران دزدی از دیگران. گرفتی چی شد؟ اینی که مسئله اسراف واقعا در طبیعت مسئله بزرگیه و چه بسا اگر اسراف های یه سری نبود یه سری دیگه تو فقر نبودن. یعنی با همون چیزایی که اون یه سری اسراف کردن میشد این یه سری رو از فقر نجات داد. بعضی موقع یک انسان با یک وعده غذا نجات پیدا میکنه. واقعا خیلی راحت من دیدم ایرانی ها غذا رو بیشتر از حدی که میخوان درست میکنن میندازن دور. ما هیچی رو دور نمیریزیم. ما حتی از یه غذامون یه مقداری از قارچ چیزی بمونه خوبی گیاهخواری اینه. مثلا دیروز قارچ درست کردیم، امروز قارچه مونده، همون قارچه رو میریزیم تو نودل. گرفتی چی شد؟ اصلا ما چیزی به عنوان اسراف و دورریز نداریم. چون اصلا اینا فاسد هم نمیشن که نمیشن، خیلی دیر میشن. یه مسئله ما وقتی که داریم گیاهخواری میکنیم در واقع داریم یه چیز زنده رو میخوریم. چون گیاه و سیب و وقتی از درخت بچینی هنوز زنده است. موقعی که این سیب میمیره پلاسیده میشه سیاه میشه چیکارش میکنی؟ میندازی دور، درسته؟ ولی موقعی که یک حیوان رو میکشی تازه میخوریش. در واقع شما دارید مرگ رو میخورید، در واقع دارید یک موجود مرده رو میخورید. ولی وقتی سبزیجات رو میخورید دارید یه زندگی میبخشید به خودتون، دارید جاودانگی و جوانی و زندگی رو میخورید. اینه که واقعا گیاهخواری از هر بعدی بهش نگاه کنی میبینی که نیاز بشریت و نیاز صلح جهانیه و از همه آدم ها از هر جای دنیا هستن میخوام که گیاهخوار بشن اول و بعد برای گیاهخواری بقیه تلاش بکنن. خب نودل ما آماده است دیگه، بیشتر از این نباید معطلش بشیم. چون به همون دلیلی که گفتم، چون هم قارچامون میمیرن به خاطر این خام گیاهخواری یه لول از گیاهخواری بالاتره. چون خام گیاهخواری تو داری سبزیجات زنده رو میخوری ولی با پختن این سبزیجات میمیرن. ما به اندازه پختیم که ببینید هنوز قارچ ما زنده است. من یه دونه میبینید کاملا سفیده و کاملا زنده است. نودل ما هم خمیر نشده، یه ذره از حالت عادیش باد کرده ولی اون حالت ژله‌ای مانند نشده. وقتی که نودل حالت ژله‌ای مانند به خودش میگیره دیگه اون طعم دلخواه ما رو نداره. وقتی هم که اون سفتیش توش بمونه به قولی خامه. شما باید وسط این دوتا نودل رو بکشی بیرون. گرفتی چی شد؟ یه قول میخوره وسط این دوتا نودل رو میکشی بیرون. امیدوارم که از این برنامه نودل ما لذت برده باشید. عجب خون ریزی بد کرده دنیای من از تو ما، همش طرحهای موازی میفته.